سلام، امیرعلی هستم. با یک آپشن دیگه اومدیم رو پراد سامانه موشکی زمین و هوا گذاشتیم که از این قسمت گیرگیر باز میشه و سامانه فعال میشه و شلیک رو انجام میده. درست فانتزی هستش ولی با یک تغییر جزئی میتونیم به واقعیتش تبدیل کنیم. الان ما سیستم رو فعال میکنیم تا در گیرگیر باز شه. همونجوری میبینید که باز شد و سکوی پرتاب به حالت 90 درجه در اومد که ما داخلش از این موشکای زاول 1 که مجهز به کلاهک هسته‌ایه که با خاک‌های 120 روزه ساخته شده که الان ما سیستم پرتابش رو فعال میکنیم تا شلیک انجام بشه. همچنین که می‌بینید فعال شد و انجام شد. خورده وای خدا چه خوشگل می‌کنی این پسر. و با زدن بستن دکمه دوباره به حالت اول برمیگرده و بسته میشه. علاوه بر سیستم موشک زن یک کارایی دیگه هم داره که جای چراغ‌گردون بهش اضافه کردیم که موارد اضطراری مثل چراغ‌گردون پلیس عمل کنه و به جایی که چراغ‌گردون داشته باشن رو صف میتونن داخل گیرگیر بزنن و استفاده کنن. الان دکمه میزنیم دوباره گیرگیر باز شه و سیستم چراغ‌گردونش فعال شه. و دوباره که دکمه نگه داریم سیستم بسته میشه. امیدوارم لذت برده باشین. تا آپشن‌های بعدی بدرود.